خب میریم سراغ واجبات غیر رکنی، یعنی واجباتی که اگر در نماز سهواً خوانده نشود یا کم و زیاد بشه اشکالی نداره و نماز درسته. منتها یه وظایفی بر انسان ایجاد میشه که یک به یک انشاءالله خدمت عزیزان عرض خواهیم کرد. خب حالا من به طور کلی بخوام عرض بکنم، یادآوری بکنم، واجبات غیر رکنی 6 تاست که عبارتند از قرائت نماز، ذکر رکوع و سجده، تشهد، سلام، ترتیب و مبالات. اینم 6 تا از واجبات غیر رکنی نمازن که با اون 5 تا واجبات رکنی جمعاً میشن 11 تا. حالا اولین واجب غیر رکنی قرائت نماز. قرائت نماز همونطور که شما بزرگواران میدانید یعنی خواندن حمد و یک سوره از قرآن در رکعت اول و دوم و خواندن حمد تنها یا تسبیحات اربعه در رکعت سوم و چهارم نمازهای سه رکعتی و 4 رکعتی. اینا میگن قرائت نماز. خب حالا میریم سراغ رکعت اول و دوم. پس در رکعت اول و دوم همه نمازها واجبه که ما سوره حمد را بخوانیم 1 مرتبه و بعد از سوره حمدم یه سوره از قرآن بخوانیم. حالا این یه سوره بعد از حمد چه سوره‌ای باشه؟ فرمودن هر سوره از قرآن را میتوانیم بخوانیم، اما 2 تا استثناء داره. 2 دسته از سوره ها رو نمیتونیم بخونیم. کدوم سوره؟ دسته اول سوره هایی که سجده واجب دارن و بهشون گفته میشه سوره های عزائم یا سوره های سجده دار. خب میدونید 4 تا سوره در قرآن هست که اینا سوره های سجده دار نامیده میشه. یکی سوره خود سجده، یکی فصلت، علق و نجم. این 4 تا سوره 2 تاش وسط های سوره است، 2 تاشون پایان سوره است. آیه سجده دار داره وقتی آیه رو خوندیم یا حتی اگر به طور زنده شنیدیم واجب است بریم به سجده، واجب سجده انجام بدیم. حالا بعد نیست، حالا چون بحث سوره سجده دار اومد یه دوست نکته پیرامونان عرض بکنم. در بحث سوره سجده دار عزیزان اگر آیه رو خوندیم، آیه سجده دار رو خوندیم، به هر طرفی میتونیم سجده رو انجام بدیم. سجده برای به اصطلاح سوره سجده دار فرمودن طهارت نمیخواد، یعنی اگر ما وضو نداشتیم اشکال نداره میتونیم انجام بدیم. اگر رو به قبله نبودیم به طرف دیگه بودیم اشکالی نداره. و همچنین فرمودن نیاز به محرم نیست، بدون محرم میتونیم این سجده رو انجام بدیم. البته عزیزان ناگفته نمونه اگر انسان طهارت داشته باشه، رو به قبله باشه، محرم باشه خیلی بهتره، میشه نوران علی نور. اما اگر اینا نبود همین که انسان سجده آیه سجده دار خوند واجب به سجده بره. حالا به سجده رفت واجب ذکری هم بگه فرمودن واجب نیست. اون چیزی که واجب است رفتن به سجده، یعنی حالت سجده گرفتن، انسان پیشانه رو روی زمین قرار بده. ولی ذکرهایی هم گفته شده، مثلا در قرآن‌های قدیمی حاشیه قرآناش نوشته شده لا اله الا الله حقا حقا، لا اله الا الله ایمانا و تصدیقا، لا اله الا الله عبودیتا و رقا، سجدت لک یا رب تعبدا و رقا. اینا مستحبه در سجده. اما اگر اینا بلد نبودیم یا مثلا یه سبحان ربی الاعلی گفتیم یا سمت سبحان الله گفتیم هیچ اشکالی نداره. فقط همون چیزی که واجبه رفتن به سجده انجام دادن. این است. حالا این 4 تا سوره رو ما نمیتونیم تو نماز بخونیم، چون ما وقتی بخونیم باید بریم به سجده. خب نماز به هم میخوره، صورت به حالت نماز به هم میخوره.
طبق نظر فقه شیعه نمیتونیم تو نماز سوره‌های سجده‌دار رو بخونیم. یه استثناء دیگه‌اش اینه که عزیزان سوره‌های خیلی طولانی هم فرمودن نمیشه خوند. مثلا سوره بقره و آل عمران و مائده که بعضا اگر حفظ هم باشیم 2-3 ساعت زمان میبره، بلکه بیشتر بخوام بخونیم. این فرمودن نمیشه خوند در نماز. بقیه سوره ها که معمولا میگیم جزء 29 سوره های کوچیک و معمولا زمان هم کمتر باید حفظ باشیم میتونیم در نمازمون بخونیم. اما چه سوره فضیلت داره خوندنش در نماز؟ میفرماین حالا فضیلت با سوره قل هو الله که دیگه عزیزان همه عنایت دارید. من یه چند تا نکته پیرامون سوره قل هو الله عرض بکنم. اولا میدونید قل هو الله چه مقدار قرآنه؟ 1/3 قرآن. بارها شنیدیم، از بچگی هم شنیدیم، یادمون هست که گفتن اگر کسی شب هنگام وضو بگیرن و موقع خوابیدن 3 مرتبه قل هو الله رو بخونه که انه یه ختم قرآن کرد، که 1/3 قرآن. نکته بعدی پیرامون قل هو الله، خب میدونید به نوعی شناسنامه خداست. به نوعی خدا خودش داره در اینجا معرفی میکنه. بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد. بگو خدا یکیست. الله الصمد، خدایی است که بی‌نیازه، به هیچ احدی نیازی نداره. لم یلد و لم یولد، این خدا نه کسی زاییده شده است نه میزاید. و لم یکن له کفوا احد، و همکف و همتایی برای او نیست. خب این به نوعی شناسنامه خداست. حالا عزیزان در این قل هو الله ما اگر در بعد از هم فرمودن، نظر بعد از مراجع اینه که اگر انسان بعد از هم بسم الله رو گفت، اما تا بسم الله رو گفت حالا تو نیتش اومد چه سوره‌ای بخونه، اگر نیتش قل هو الله شد لازم نی بسم الله بگه. ولی بعضی از مراتب فرمون اگر قرار باشه غیر از قل هو الله رو بخونه باید دوباره بی زحمتاً از بسم الله شروع کنه. از بسم الله شروع کنه. ولی اگر قل هو الله رو خواست بخونه دیگه لازم هم بسم الله که گفته کافیه. نکته بعدی باز در رابطه با قل هو الله، بزرگواران میدونید وقتی قل هو الله رو شروع کردیم تو نماز، یعنی همون آیه اولش هم که خوندیم گفتیم بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد، دیگه حق عوض کردنشو نداریم. فرمودن همون سوره رو باید سوره قل هو الله رو ادامه بدیم، حق عوض کردن نداریم. اما سوره های دیگه چی؟ اما سوره های دیگه میفرمایند اگر غیر از قل هو الله یه موقع انسان خواست عوض بکنه تا قبل از رسیدن به وسط سوره میتونیم عوض کنیم. اما سوره های دیگر وقتی به وسط سوره اون سوره رسیدیم دیگه باز حق عوض کردن نداریم، مگر اینکه از یه موقع اصلا ادامه سوره یادمون بره. به موقع پیش میاد دیگه در یه سوره رو حفظ کرده غیر قل هو الله تصمیم داره بخونه، اما یه چند تا آیه شد که خون دیگه حافظه یاری نکرد، خب اون دیگه چاره نیست. اما اگر انسان سوره رو بلد باشه کاملا حفظ تا پایان، وسط سوره رسیده باشه دیگه هم عوض کردن نداریم. ولی قل هو الله فقط فضیلت داره که آیه اولش هم خوندیم، حق عوض کردن آن را نداریم. و نکته بعدی باز عزیزان دیدید گفته میشه کذالک الله ربی. وقتی این کذالک الله ربی از میدونید ما قل هو الله است، یعنی ما اگر در رکعت اولم قل هو الله خوندیم مستحب بگیم کذالک الله ربی. کذالک الله ربی ربطی به قنوت ندارد. اگر یه موقع مکبر جایی تو مسجد جایی میگه مثلا تو رکعت دوم مثلا میگن کذالک الله ربی بعد ما قنوت بگیریم، چون معمولا امام جماعت در رکعت دوم قل هو الله میخونه و مستحب بعد از قل هو الله بگیم کذالک الله ربی، اونو بالا مکبر میگه کذالک الله ربی قنوت، ولی ربطی به قنوت نداره. اینو مخصوص سوره قل هو الله است.
اگر ما تو رکعت اول قل هو الله خوندیم، تو همون رکعت اول هم مستحب بگیم کذالک الله ربی. حالا اگر در رکعت دوم غیر قل هو الله خوندیم، میتونیم کذالک الله ربی بگیم؟ نه دیگه. اگر ما یه سوره غیر از قل هو الله رو خوندیم تو رکعت دوم، اونم حتی بود، دیگه معنا و مفهوم ندارد که بگیم کذالک الله ربی. کذالک الله ربی یعنی این چنین است خدای من، یعنی اون اوصافی که در سوره قل هو الله از شناسنامه خداست داریم میگیم، بعد تایید میکنیم، میگیم کذالک الله ربی، این چنین است پروردگار من. پس این هم حالا قل هو الله است. حالا نکته آخرم این که عزیزان، مستحب انسان در صورت حفظ سوره قدر در رکعت اول سوره قدر رو بخونه، خیلی فضیلت داره، و در رکعت دوم سوره قل هو الله. و باز یه نکته دیگه باز تو ذهنم اومد، در شبانه روز عزیزان ما چند تا پس هم میخونیم؟ چند تا سوره؟ اگر فقط نماز واجب بخونیم، نماز مستحبی مثلا نخونیم، فقط واجب بخونیم، 17 رکعت در شبانه روز داریم دیگه، 5 وعده، 5 تا 2 تا میشه 10 تا، حداقل میشه 10 تا هم 10 تا سوره. فرمودن مکروه هست در شبانه روز این 10 تا سوره یه دونش قل هو الله نباشه. یعنی تا جایی که میتونیم حداقل از این 10 تا سوره یه دونش قل هو الله باشه. کراهت داره که انسان در شبانه روز اصلا تو نمازش قل هو الله رو نخونه، سوره های دیگر رو بخونه.